مرگان بابی السلام السلام بابی سازی بابی رحمت گهور جون در تگی انگوروکا چیشتیا؟ این باغ و راغ برای کیای همش برای همایی که یه حق همسایه بیایا یه نویره ها جمع شوند در سایه این باغ چک کنیم خرسند شویم آمدی مهمانی آمدی ها بابی مهمانی آمدم با گفتم یه خبر بگیرم رحمت یاد کردیم تیه همین روزی توی تدا همین خیل آشی به مزه خوردیم تا حاضر مزه آشی توی خودت ایده هم نرفته دعا دادیم تا خدا بختی سفید بتیه تا آماد شوی گفتیم ای بابی؟ ای زردالوها رو همش خوردین مده نمادینی خواه چه خیلی زبانت پیش رفت همین گفت بگیه تو همسایه هم باشی که ای همه نویره ها من برای ما تو قیمتی من برای تو زردالو ماندم ای راستی؟ نه که در درونی بانکا میشه حالی رفتم باید یتش بتایم بابی ببرم شه ها 4 تا میتیم تا 4 تا؟ نکی راست یک داده 4 تا خوبه کمپیر در درونی بانکا انداخته ایشونا 2 تاش ای تو 2 تاش همون دماد من ای دماد؟ خیلی مالی خیلی زندگی ها البته دماد خوب خرسنده که همین خیلی دختره که خوش رو زنشیده خرسنده نه خرسنده است بابی اوی؟ نه که اوچم خرسنده گاور جون حالا بای بابی اگه برای چی دماد نه و اوچت خرسنده آخه اوچم میگه کی؟ خیریت که همین رو گرفتنه و همین مردم به حیران بودن مردم به حیران آخه همین پیش خونه یک توضیح کنیتون یک وکی همین بیماری خودتون میدونید که از این میکرد سلام علیکم ظفر جان شما نازم ساز می سلامتی خوب می رحمت رئیس سلامتی رحمت سلام این چی ظفر جان یک 2 ساعتی گرفتی به ما کم ترک همین موسیقی گیرم خونه برام رئیس این موسیقی چه وقتی تو بگی موسیقی ببری خونه اینا همین موسیقی می موسیقی او موسیقی باشه شما کدوم عقل اینجا پرت افتید ها شما نمیدونید که همین بیماری ها همین منم کسله به مالی از همین توزیع نکردن ما من پیش خانه جوورها این بی موسیقی باشه اویلا موسیقی ده برده پرتو بله رئیس کی میبره این همین شما افشای مویس میشین وای جواب همو یا اجازه نامه در کنه گفتم رئیس بعد چی گپ شد آخه اجازه نامه برای چی برای کار خب بیاد من سال بیاد من نوشته بهتم پیشرفت زدم اتیام مرخصی فقط اینو گیری موسیقی گیری تخیر نکنید آدمی خیلی نمیشه داخل هم تازگی گرمی سلامتی میگن داخل بعضی میگن که غذای کم شفا انگیز باشد ولی اصلی دوا پرهیز باشد لیکن مردم همینه یاد نمیکنه السلام علیکم السلام علیکم شما نازمی بابا مرگان سلامتی خوب می تیم همین مردم هم حیران داخل خب آخر هم پیشه خونه تازه کنن همه شما هم یک مردی روزگار دیده همین خیلی همین اساسی همین کاری همین بیماری ها همین افلاسیون من همین بدبی نیست من همین ظفر جون همون در پیش خونش موسیقی پرتافتگی همین پرتوهای همه موسیقی پرتافتگی من گفتم یک 2 ساعت ما گرفته خبرم میگه آخر رئیس این موسیقی کو گفتم موسیقی باشه و برده موسیقی تو پرتید درست تو بکردم خیلی بابا مرگان رئیس جون لبای خیلی ما شما رو باور کردیم همه کسی در مجلس محلمون دست برداشته آواز دادیم که همین بچه رئیس محله شما رحمت ما شما رو رئیس محله انتخاب کردیم رحمت آوا کی مگذرانه مخی آخه خلق به آوی نوشوکی ماند آخه گپ سری باید مرمت کی بابای مرگان من ناس بشون گپ سری باید مرمت کی ما همین مردم هم جوانو قطعی مسئله کردگی همین جوانو قطعی ما از همون آبی تازه که گفتیم 6 کیلومتر همون قبور کنده همون شلنگای خوب کرده میبریم کم ترک وقت اسازید برای همین مبلغ سوز جمع شده نشده شده است شما موسیقی رفته دم گیرید فقط در ما دعا کنید بابا میرگن خوب میشه
معلش همین شما دعا کردن گیرید میشه خب معلش معلش بگوی میگم خب ما کار رو دیدن یکی ما دعا کردو میتونیم خب معلش سلامت باشید بابا میگم خب برای کار توبه کردم مردم میکنیم ما همین حرکت کردیم شما باوری کردی که ما رو رئیس محله موندید اگه توقعت کنید که ما کارمون رو پیش بریم خب اگه ما رو رئیس محله موندیم در بالا موندیم اکنون ما نه با خاله خودمون بابا فکر خودمون کم کم کار کردی شدیم کم کم پیشروی آبادی کردی شدیم ای مرده او یک کاسه اوقات دیگه هم بیار گفتی آوردم ایش نخوردی کو آخی با چکش ناوردید زلنش ناوردید پمیدور دیگه من چیکار میخورم به زلن به چکه نمیگذارد همین زنک کیم چی خودمون نفر هیچ کردی اسلام چی ده مرده همین شکم من ها فکر میکنم که کیم چی همین کلان شده بیماری شده رفتی درست ای مرده تو کسال شدگی نیستی ها او گناهگار اساسی او رو من میدانم کیه چی گناهگار من میدانم که آتش کیه او را چی گفتی میگم آتش میدانم کیه ویره تو عقل داری چی گفته ایستاده تو زنه او من شوهر تو من مردک با چخلوت تا گفته ایستاده شما من میدانم تو مرده کی من میدانم آخه نه که با من میدانم که آتش کیه همیره تو عقل داره جاش تو چی گفته تو چی گفته ایستاده تو میفهمی آخه همو سببگار اساسی همو دمشوی شکم شما را من میدانم که کیه کی است خلاده نگمان درست